عشق آن شب به دیدنم آمد، دسته یاس داشت در دستش. قبل هر کار دیگری آمد، دست من را گذاشت در دستش. دست من را گرفت یخ کردم، خانه لبریز عطر یاسش بود. گنگ بودم، توهمی بودم، او ولی کاملا حواسش بود. گفتم اینجا چه میکنی دختر؟ یخ زدی، برف را نمیبینی؟ به گلویش اشاره کرد. تو چه؟ این همه حرف را نمیبینی؟ ساده و بی اجازه آمد تو، بعد با پشت پاش در را بست. با همان لحن بی نظیرش گفت بد نگاهم نکن، همینه که هست. مثل هر بار باز خندیدم، ناخودآگاه سر تکان دادم. چاره‌ای غیر خنده بود مگر؟ رخت آویز را نشان دادم. رخت آویز دستهایش را باز می کرد تا بغل بکند شال او را، که بی گمان می رفت خانه را غرق در غزل بکند. شال بر موی لخت سر می خورد، صحنه‌ای دیدنی رقم می زد. موج موهای مشکیش آن شب بی محابا به صخره‌ام می زد. عطر، آن عطر گرم و شیرینش از تنش می دوید تا بدنم. رد بو را به چشم می دیدم می نشیند بر روی پیرهنم. چشمها نمیدانی آه با من چه ها نکرد آن شب. از زیادی آه حسرت من گرم شد دستهای سرد آن شب. لب او، آه از لب او، از خطوط لب مرتب او. سرخ با صورتی مرکب او، آه از خاطرات آن شب او. در خیالات مبهمم بودم، یک نفر داشت چای دم می کرد. عاشق چای بود مثل خودم، چای ما را شبیه هم می کرد. قندها با تواضع بسیار به لبانش سلام می کردند. سبز یا سرخ هر چه او می گفت استکانها قیام می کردند. چای در دست سمت من آمد، غرق آرامشی تماشایی. بودنش توی خانه انگاری تیر میزد به قلب تنهایی. استکان را به دست من داد و یاسها را درون آب گذاشت. گفت اول تو بشنوی یا من؟ خوب شد حق انتخاب گذاشت. گفتم اول من از تو میشنوم، بنشین پیش من ترانه بخوان. لطف کن از خودت بگو زیبا، لطف کن شعر عاشقانه بخوان. شعر جاری شد از لبان ترش، سعدی از عجز داشت دق می کرد. مولوی در سماع می چرخید، حافظ مست حق و حق می کرد. واژه ها بال در می آوردند تا دهانش به حرف وامی شد. سر هر دفعه گفتن شینش روح من از تنم جدا می شد. چشم می شد نگاه می کردم، واژه می شد سکوت می کردم. مثل حوا هواییم می کرد، مثل آدم سقوط می کردم. هدفش از تمام شعر فقط به همین جا کشاندن من بود. ناگهان در سکوت غرق شدیم. نوبت شعر خواندن من بود. کاش می شد که حرفهایم را روبروی تو مو به مو بزنم.
تا که آزرده خاطرت نکنم، باز باید به شعر رو بزنم. شعر، دنیای کوچکی که در آن تو برای همیشه مال منی، من جواب سکوت مبهم تو و تو زیباترین سؤال منی. گریه می کرد و شعر می خواندم، شعر می خواند و گریه می کردم. شعر می شد هر آنچه می گفتم، اشک می شد هر آنچه می کردم. ساز برداشتم سخن گفتم، عود آلوده کرد بویش را. کاش می شد دو تار مویش را بنوازم کمی گلویش را. روی دوشم فرشته ها با هم به لبانش اشاره می کردند. دخترک های توی نقاشی همه ما را نظاره می کردند. روی لبهاش طعم وسوسه و توی چشمش پر از تمنا بود. من که یوسف نبودم از اول، او ولی کاملا زلیخا بود. دست بردم به لمس لبهایش، مردمک ها عمیق تر می شد. هرچه حسم دقیق تر می شد، رنگ لبها رقیق تر می شد. دست بردم به هیچ انگاری، پنجه‌ام در فضای خالی رفت. توی ذهنم زنی خیالی بود، توی ذهنم زنی خیالی رفت. رفت با کوله‌باری از حسرت، ماند از او خاطرات لعنتیش. من به دنیای سرد خود رفتم، او به دنیای جیغ و صورتیش. بگذریم از گذشته ها دیگر، هرچه که بوده دوستش دارم. دوستش دارم و نمیداند و چه بیهوده دوستش دارم. ناگهان در جهان بیروحم دختری را غریق غم دیدم. دختری که درون چشمانش تکه‌ای کوچک از خودم دیدم. پیش پایم نشست و دستم را با سرانگشت‌ها نوازش کرد. با همان چشم آشنا خندید، با همان خنده‌هاش خواهش کرد. عشق هم مثل هر چه داشتمش، بازی عمر بود و باختمش. پیرمردی درون آینه بود که من اصلاً نمی شناختمش.